امروز میخوایم یه گشتی بخوریم در پایتخت لیتوانی شهر ویلنوس. این اسمش گدیمیناس پلسه. یه آقایی که الان یه ذره جلوتر میبینیمش اینجا رو درست کرده و این شهر رو بنا نهاده. شهر ویلنوس رو 800 سال پیش. این داداشمون امروز اومده که قشنگ اینجا خودش رو به شهادت بده ها. این لبه میخواد بپره بره اونور، ولی من تحسین میکنم. Good job man. Love adventures. No, but it will go somewhere important. Yeah, let's do it. Yay! Good job. From here? Latvia. Latvia. Nice. Nice job, man. Sviki. Thank you, bro. Good. Shout out Iran. Yeah. Much love. There are a lot of parkour crazy people over there, right? In Iran. They hang from buildings and do. Yeah, but what's your Instagram? Madars Apse. Madars Apse. People will follow you, man. Cheers. Watch I'll Red find. Bull Skate Tales. Yeah? Red Bull Skate YouTube channel. Yeah? Skate Tales. Yeah? Awesome. Cheers, bro. Take care. خب اینجا چرا اینجوری ما اومدیم شروع کنیم چیز گرفتن؟ چرا همه اومدن ادونچر؟ همه ادونچر اسپورت های جهان اومدن اینجا. اینا هم با این موتوراشون و اونم که با اسکیت بوردش و داستان جنگی داره. آقا این ویلنوس، وسط ویلنوسیم. اینم مجسمه گدیمیناس. این آقایی که اومده این شهر رو اینجا بنا کرده. این داداشمون از یه شهری به نام تراکایی. یه خورده این پرونانسیشن های لیتوانیایی چیزه چغره، هم عادت کنین دیگه. از شهری به نام تراکای 20 کیلومتری اینجا میاد. اینجا تفرجات دیگه میبینین درخت مرختاست. اینجا پر گراز و گاو و یه سری یعنی جک و جونور بوده. میاد برای شکار و مثل در اساس افسانه ها یا واقعیت مثل که با یه گاو گنده‌ای درگیر میشه و اینا خسته میشه میگیره میخوابه. یه چرتی که میشینه میزنه توی چرتش این خواب یه دونه گرگ آهنی رو میبینه. گرگ آهنی بزرگ که گرگه زوزه میکشیده که تمام دنیا اون زوزه‌ش رو فرا گرفته بوده. این گرگ کدومه؟ همین این آقایی که اینجا میبینید این همون گرگ است. خلاصه اینم با یه ترس و شعف و یه چیز تلفیقی پا میشه از خواب و میره پیش شمن قبیله. اون موقع اینا پگن بودن، یعنی هنوز به مسیحیت روی نیاورده بودن. چند خدای اینا جادوگر داشتن، مثل فیلم وایکینگ بود. یارو توف میکرد کف دستش به اونا میگفت جوجه اون. میره پیش اون یارو میگه که آقا من این همچین خوابی دیدم. میگه داداش خدا رو چه دیدی که تو باید بری اینجا یه شهری بنا بکنی و صدای این شهر، آوای قدرت و وسعت این شهر در تمام جهان میپیچد. و این آقا هم میاد این شهر رو اینجا بنا میکنه و ویلنوس هم اینه که حالا امروز ببینیم میچرخیم. فقط نکتهش اینه که میگه که آره مثل گرگ آهنی این شهر قوی میمونه و هیچکی نمیتونه شکست بده اینا. این شهر از اون موقع تا حالا فکر کنم 10-12 بار دست این اون افتاده تا 800 سال اخیر. بیشتر از 10-12 بار، 20 بار حاکم عوض کرده. یعنی کشورها مثلا آلمان‌ها اومدن گرفتن، روسا گرفتن، لهستانیا، دوره لیتوانیا پس گرفتن. توی پینگ پونگی بود. این درسش اینه که نباید خیلی به چیزمون اعتقاد داشته باشیم، خوابامون رو خیلی جدی نباید بگیریم. حالا البته شهره که شهر خیلی استراتژیکیه، پایین رودخونه هم هست، اینجوری مشخصا جای خیلی خوبی بوده برای اینکه این شهر اینجا استبلیش بشه، برقرار بشه. ولی خب دیگه آدم نباید خواباشو خیلی جدی بگیره دیگه، یعنی بر اساس هر چی که فکر می‌کنی نباید بسته. می‌بینیم پایینش یه شکله، وسطش یه شکله، هی تغییر کرده. انقدر آدما اومدن و رفتن باز در راستای همون حرف قبلی که این آقا این شهر رو ساخته. اون پایینش فاز رومن داشته و وسطاش یه خورده یه فاز دیگه میگیره، هی تغییر کرده دیگه. هر کی اومده اینجا یه تیکشو ساخته رفته بالا. اینجا الان وسط جایی هستیم که دیوارهای شهر ویلنوس همین اطراف بوده، یعنی اون بقیه اون چیزایی که می‌بینی اون اصلا بیرون بوده، اینجا شامل شهر نمی‌شدن. شهرها بسیار کوچولو بودن در قرون وسطا در اروپا. دوستان یه چیز بسیار عجیب اینه که هوا بسیار گرمه. یعنی من 15 سال پیش اولین باری که اومدم لیتوانی برای بازدید آخرای ماه می بود، یعنی 50 روز از الان بیشتر بریم به سمت تابستون و شب شد -3 درجه. الان 24-5 درجه است و شبا هم 7-8 درجه. فکر کن تو وسطای اپریل اصلا یه همچین چیزی سابقه نداره. اینجا زمستونا -30 درجه است. کلایمت چینج قشنگ داره یقمون میکنه.
این نقشه شهر ویلنوسه. ببین الان شهر خیلی بزرگتره، فکر کن وسط شهر کلش قبلا این دیواره بوده، یعنی دور تا دور از اینجا تا اون علمک که اون بالا میبینی که این آقای گدمیناس کجای گدمیناس؟ اینجاست. این گدمیناس که شبیه دارت ویدر هم هست، نمیدونم اینو بعد از استار وارز ساختن یا قبلش، به هر حال سوتی بوده دیگه چون این خیلی شبیه اونه، اینو باید تصحیح بشه. اونجا زندگی میکرده، اون قصرش اون بالا. الان هم مثل اینکه 25 میلیون دلار هزینه کردن که اون تپه‌ای که این آقا اونو روش ساخته نریزه پایین، به خاطر اینکه داره نشست میکنه، بازم به خاطر تغییرات آب و هوایی. ولی ناکن این قلعه اگه اینجا باشه، دیوار از اون پشتش میخورده میومده از دور اینجا میومده، این قرمزه که میبینی میشده دیوار شهر. عجیبه ها، این خیلی جالبه. برای اروپایی از این به بعد که راه میرید تو آلمان هر جا زندگی میکنید زمین رو نگاه کنید، اگه طرح‌های اینجوری میبینید که کفوش هست رنگش عوض میشه یا دایره دایره است، اونا ستون‌های اماکن تاریخی یا چیزای عجیب غریبه. مثلا خود اینا این 4 تا چیزی که اینجا میبینی الکی اینو اینجا نذاشتن که مردم روش بشینن. این جاییه که قبلا یه چرچ اونجا بوده، یه کلیسا اونجا بوده، یا مثلا یه خونه‌ای بوده، یه چیز ارزشمند بوده که حالا رو اون نقشه میشه دیدش. اینو من یه زمانی باستان شناسی که میخوندم اینو اونجا من فهمیدم، اونو بهمون گفتن، میبردن این منبر نشون میدن، گفتن اینجا من دیدم بابا تو اروپا که رامیدی زمین رو نگاه کنی پر از طرحهای زبدری روی سنگ فرشا. این بدبخت مهمه، اینا الکی اینا رو درست نکردن. همین به بعد دقت کنید حالشو ببرید. لیتوانیایی‌ها جزء 4-5 ملت قد بلند دنیا حساب میشن. فکر می‌کنم میانگین قد مرداشون یه چیزی مثل 1.84-5 اصلا این بسکتبال علاقه شدیدی دارن. حالا یه جوری وارد فرهنگشون شده و جالب اینه که آمریکا هم بردن چند بار، 1 بار قهرمانی جهان دارن و از این جریان مسرورند. Can you pass the ball to me too? Oh, why it's a heavy ball. Cheers man. یه نکته دیگه راجع به این آقای گدمیناس ازش زود نمی تازه این مثلا کوروش کبیرشون نیست، یا آقای ویتوتاسیه که بعد از این بوده و اون خیلی گلاختر بوده و اینا. اون آدمه که لیتوانی رو بزرگ میکنه، میبره تا دریای سیاه و از اون ور گسترش میده و لیتوانی رو یک کشور بزرگ میکنه. این گدمیناس خیلی سیاستمدار و تیز بوده. اگه دقت کنین شمشیرش هم میبینی از وسط گرفته دستش و دستش اینجوری گرفته بالا به علامت صلح. منظور اینه که این آقا خیلی اهل جنگ و اینا نبوده و اینجا هم با خیلی پلیتیک درست میکنه. کاری که میکنه به بچه‌هاشو مزدوج میکنه با خانات و چیزای شاهان دیگه اروپا و میفرستشون برن دنبال کارشون. تمام خانواده‌های سلطنتی اروپا از ژن این آقا توش پیدا میشه، یه ژن لیتوانیایی داره. یعنی یه حرکتی که اون موقع 800 سال پیش تیزبازی در امر این کارو میکنه امروز به نفعشون تمام میشه. و اون موقع اغلب این یعنی خیلی سفت بودن دیگه، مردم خیلی اهل اینجوری رایزنی و چیز خیلی نبودن، آدما بیشتر تو فاز دعوا و جنگ بودن. این حرکت این خیلی حرکت قشنگی بوده. این یوگایلا رو من با اسمش خیلی حال میکنم چون تمام اسمای لیتوانیایی تاشون آس دارن، این یه دونه نداره. بعدم فهمیدم که این همین کسیه که مسئول مسیحی کردن این کشور بوده. داستانش هم جالبه که چه جوری مسیحیشون میکنه، راجبش صحبت میکنه. اون گدمیناس و اینا اونجا بودن دیگه. مثلا اینو با تهران مقایسه کن ببین، میخوای بیای برسی به یه جایی، رسیدیم به پرزیدنشال پالیس، رسیدیم به قصر ریاست جمهوری. قصر ریاست جمهوری تو نیاوران، پارلمان تو بهارستان، اینا همش 3 دقیقه پیاده با هم راهن. خیلی همچین چیز شکیل و کوچولو هم که خیلی نیست ولی با مزه است. جالبیش اینه که رئیس جمهور این تو زندگی نمیکنه و رئیس جمهور هم خیلی قدرت نداره تو لیتوانی. ولی به هر جهت اتفاقا یه ذره اون پایینتر من داشتم یه جا راه میرفتم با یه سری گفتن اون رئیس جمهور داره اونجا راه میره اونور، همینجوری داشت واسه خودش راه میرفت و اینا. یه خونه هم داره، مثلا همه میدونن خونش کجاست و حالا نمیدونم سکیوریتی اینا داره، بالاخره چند نفر باید مواظبش باشن لابد دیگه. ولی اصلا میگن تا چند وقت پیش مثلا قدیمی‌تر که حالا یه ذره کمتر خر تو خر بود که اصلا میگن همینجوری یارو میچرخید، مثلا چند وقت یه بار یه شوخی دستی هم باش میکردن. حالا دیگه الان اینجوری درستش همینه دیگه، باید بین مردم باشه دیگه. اینجا دانشگاه ویلنوسه. این دانشگاه ویلنوس خیلی جالبه، یه دانشگاه بسیار قدیمی، تاپ 500 دنیا، جزو 500 تا دانشگاه برتر دنیاست
و اینی که این انقدر قدمتش زیاده 500 600 سال حتی از دانشگاه قدیمی که من تو سوئد دیدم اینا این سنش بیشتره یه موقعی. برای من خیلی عجیب بود که اینا در واقع در قرن 17 یا 16 این دانشگاه رو تأسیس کردن. حالا دیگه چک کنید خودتون اونشو، توش هم بریم یه سر بزنیم. مثلا فکر کن در دانشگاه همینجوری باز شما میتونی کله‌تو بندازی پایین بری تو نگاه بکنی با رعایت بالاخره شعور و شخصیت دیگه. خیلی اون تو شلوغ نمیتونیم بکنیم، باید یواش صحبت کنم. چه کوچه از کوچه های جالبی داره دانشگاه، هرچی میری تو خفن‌تر میشه. یه سری اومدن اصلا عکاسی عروسی تو دانشگاه، انقدر با استیل باشه بیای عکاسی عروسی بکنی. لیتوانیایی‌ها غالباً کاتولیکن. اون اونجا نشسته اونجوری در حال خروفر، روبروش این ارگ کلیسا و این پسره واسطه اینجا. یه خواهی که اسم این آزادی نیست پس چیه؟ این تو فاز عیسی مسیح، اون تو فاز عکاسی خروفردار. How are you, man? You good? Were you just inside? Yeah. You feel good now? Yeah. Great. قدیما این رو درویایی بوده ها. همش چرچ این اروپا، همش کلیسا. انگار مثلا ما همش مسجد نیستیم. چه شانسی آوردن این کلیسا ها رو زمان شوروی خراب نکردن. و مثل این که البته مثل این که تمام اینا رو تبدیل کرده بودن به جینگلی فینگل. یکی از کلیساهای خوشگلشونه که مثلا یه رو باشال کرده بوده از حزب کمونیست، گفته بودی که اینو تبدیلش بکنید به موزه ناخودآباوری. بعد دم درش حالا اگه پیداش کردم میرم اونجا، ولی همینجوری توضیحی هم این چیزا هستن، فرشته هستن که برای مسیحی‌ها تو چیزاشون دارن که بچه بال دارن، بچه کوچولا. یه دونه اون بچه بال داره که بودن تو کلیسا میگفتن اینا بچهای استالینن، بچگی استالین به مردم. ببین چه خرط و خری بوده. یعنی از فکر کن یه چای بیافتی توی چاله دیگه. خب ایشون هم که همچنان مشغوله. به چه نمایی. عزیزان رو بذاریم عکسشون رو بگیرن. چه درختیه، چه محیطیه اینجا. وای خدای من، واقعا سزاوار عکس عروسیه. جزو یکی از بالترین دانشگاهایی که من تو اروپا دیدم اینجوری کوچه پس کوچه، حتی خیلی زیاده، حالا خودش یکی از بالترین نمیشه گفت. دانشگاه مشتی زیاد داریم. از این در رو میبنده، بریم زودتر الان پشتون میبنده میاد سراغمون و همین رو بریم که نیاد گیر بده بهمون. عکاس اینه ها، عکاسی که موهاش بره خونه، خاکی نباشه، صورتش زخمی نباشه، عکاس نیست. عکاس اینه. ببین داره از چی عکس میگیره. اسکندر زمان. پرچم اوکراین هم که همه جا هست دیگه. ببین برای چی پرچم اوکراین همه جا هست؟ حالا از چیز اتحادیه اروپا بگذاریم، به خاطر اینه که اینا همه تلفیقی زیر جور شوروی بودن دیگه. واقعا کسی کلاش نمیخوابه که همچون سیستمی رو کلش سوار شه. این جریان خیلی با داستان ایران فرق داره که یه سری آدم تجزیه طلب میخوان مثلا ملتی که چند هزار سال ما اونجا بودیم میخوان جدا بکنن. جریان اینا اینه که خب با چک و لغت گرفته شده بودن. یعنی یارو داشته زندگیشو میکرده، لیتوانی خودش جای خودش بوده، کشور خودش بوده، مردم خودشون بودن و بعد از جنگ برمیدارن تیکه پاره میکنن. یه سری رو آمریکایی‌ها و اروپایی‌ها اونوری برمیدارن، یه سری هم میفته دست شوروی و واقعا غصب شده دیگه زمین دیگه. مثلا یه جایی مثل تاجیکستان، ترکمنستان، این کشور اونجا که خب چه ربطی به شوروی دارن؟ اگه چیزی هم باشه لحاظ فرهنگی بیشتر به ما شبیه. اولین جایی که در واقع چیزو را میندازن دیگه این دانشگاه را میفته. این دره هم خیلی دره همچین مشتی و استخونداریه، جا داره که ازش بازدید بشه. جالبی از مردم لیتوانی اینجا لبخند زدن خیلی مد نیست. لبخند الکی مثلا که اونجوری خودمون لبخند بزنی یارو میترسه، یا مثلا فکر میکنه میخوای یه بلای سرش بیاری، یا میشناسیش ممکنه بره خونه یه هفته فکر کنه بگه این کی بود، برای چی به من لبخند زد، ما کجا همو دیده بودیم.
این داداشمون جزو شاعرای معروف مثلا حافظ اینجا حساب میشه. شما چهره رو ببین و یکی از ابیات معروفش اینه که میگه واقعیه که میگم حالا من لیتوانیاییشو از یکی شنیدم میگه بهاران از فصل ان. راست میگه دیگه، بهار مثلا بارون زیاد میاد زمین گلوشل بوده، این بدبخت هم نوشته بهاران از فصل ان، ولی حالا منظورش شاید اون پهن دهاتی، شاید لفظ شاعرانه‌ای بوده به لیتوانیایی دیگه، من نمیدونم، ولی بهاران این شعر از ایشون به یاد مونده و به هر کی میگه فلانی میگه بهاران از فصل ان رو میگی. کاخ ریاست جمهوری از ببینیم سوسکی میشه رفت تو، درش هم بازه، چه جالبه. هم که نمیدونیم چی به چیه، دیسی که بخوری همجی در کشیدیم باز شد و رفتیم تو دیگه. آره در بازه. نه دیگه اینجا دیگه سکیوریتی بریم زایه شد داستان. کاخ ریاست جمهوری دیگه چی اومده بودم آب بخورم. یه بانویی از ایتالیا میاد اینجا چندین سال پیش و ازدواج میکنه با زیگمونداس، یکی از شاهان اینا، و خب میاد اینجا میونه جای تو مخی و سردیه و اینجا رو مثل خودش به مدل بسیار ایتالیایی طور درست میکنه. دقیقا منو یاد مثلا ناپولی و روم اونجا میندازه. حالا میبینیم چه هنده، ولی خیلی جالبه که این تیکه رو دقیقا واسه خودش اینجوری که دوست داشته در میاره و خلاصه اشغالشو میکنه دیگه. ولی فکر کنم تو زمستونا قشنگ دهنش سرویس بوده دیگه. این بالا هم میشه رفت، حتی میشه که همه چی شدنیه، چرا که نه، تا وقتی بگن آقا نیا ما همه جا میریم. یه لامپ و قفل بستن، یعنی انقدر مردم یزید لامپ دیگه. خلاص این که اینجا دستخوش تقدیر بوده دیگه. سقف این چه کوتاه شد، باحال شد. یعنی هر کشوری رسیده، هر گرا رسیده اینجا یه اینفلوئنسی داشته، یه نفوذی روی لیتوانیایی‌ها داشته. دیواره است که خیلی چیزا روش وصل کردن. دندونم خیلی ساله اینجاه. جالبه که هنوز کنده نشده. ناپلئون وقتی این کلیسا رو میبینه میگه که آقا من اگه میتونستم اینو اونجوری میگرفتم تو دستم، بلندش میکردم، با خودم این نقلی رو میبردم فرانسه. خیلی حرف جالبی زده، ولی به نظر من جالبتر از این حرف استاد اینه که تو اصلا واسه چی پاشو بودی تا اینجا اومده بودی. یعنی این وحشی بودن آدما که قدیم به خاطر که مثلا بگه من قوی ترم، این همه را از اونجا یورو میکوبیده بیاد اینجا که به جنگ پیروز بشه، بگه من بردم چلو کبابو من خوردم. یعنی من الان از شمال ایتالیا می‌خواستیم با چند تا دوستان بریم تا اسپانیا، دیدیم 2500 کیلومتر 5 روز بعد تو راه بخواب اینجوری و بیخیال شد. یارو گفت من نمیام. اینا پیاده با اسب تو اون سرما و گرما می اومدن، نصفشون هم تو راه مردن و اینورونه، ولی باز طاقت آوردن و اومدن. این آدمیزاد واقعا چیه؟ اصلا چی و چی میخواد؟ خیلی عجیبه این اشتیاق به قدرت. تو ما میگیم چرا دنیا این شکلیه. درش هم بسته است.